یکمین روز دی ماه برابر با 22 دسامبر سال 1290 خورشیدی برابر با 1911 میلادی، کشتار وحشیانه مردم تبریز به دست قزاقان روسی. پس از آن که دولت روسیه به خاطر استخدام مورگان شوستر آمریکایی به عنوان خزانه‌دار کل کشور در ایران به دولت سمسام و سلطنه اولتیماتوم داد، مجلس شورای ملی این اولتیماتوم را نپذیرفت، اما در نهایت با فشار و تهدید روس‌ها مبنی بر تصرف تهران، دولت ایران ناچار شد که اولتیماتوم را قبول کرده مورگان شوستر را معزول نماید. در آن هنگام که بین مجلس و دولت درباره رد یا قبول اولتیماتوم مذاکره و گفتگو جریان داشت، قوای نظامی روسیه به اقدامات وحشیانه‌ای در چند شهرستان اقدام نمود. در تبریز بین مأموران نظمیه و سربازان روس زد و خورد روی داد و به کشته و زخمی شدن تعدادی از دو طرف انجامید. شهر تبریز در نهایت در پنجم دی ماه آن سال اشغال کامل نیروهای روسیه درآمد و سربازان روسی در تبریز در سطحی وسیع دست به کشتار مردم زدند. روس‌ها به وضع دلخراشی عده‌ای را با نفت آتش می‌زدند و عده‌ای از مشروطه‌خواهان را به دار می‌آویختند. سال 1339 خورشیدی برابر با 1960 میلادی، شروع به کار رسمی بانک مرکزی. بانک ملی ایران تا پیش از آنکه قانون بانکی و پولی کشور به تصویب برسد دارای حق انحصار نشر اسکناس بود و علاوه بر عملیات یک بانک تجارتی، وظایف بانک مرکزی کشور را نیز بر عهده داشت. سرانجام به موجب قانون عملیات بانک ملی به دو قسمت تقسیم شد و آن قسمت که مربوط به حفظ ارزش پول و تنظیم اعتبارات و حق انحصار انتشار اسکناس و پول فلزی می باشد به بانک مرکزی ایران واگذار گردید. همچنین قسمت عملیات تجاری و اداره کردن صندوق پسنداز و غیره مانند سابق به عهده بانک ملی ایران قرار گرفت. سال 1350 خورشیدی برابر با 1971 میلادی، تأسیس خبرگزاری رادیو و تلویزیون ملی ایران. واحد مرکزی خبر با عنوان خبرگزاری رادیو و تلویزیون ملی ایران در چارچوب واحد اطلاعات و اخبار کار خود را آغاز کرد. وظیفه این واحد کسب خبر، تهیه عکس‌ها و تصاویر خبری از خبرگزاری‌های خارجی و دریافت خبر از سوی خبرنگاران داخلی در تهران و شهرستان‌ها و انتشار آن از طریق رادیو، تلویزیون و مطبوعات بود. این واحد از بخش‌های مختلفی از قبیل اخبار داخلی، اخبار شهرستان‌ها، اخبار خارجی و همچنین اخبار علمی، ورزشی و عمومی تشکیل شده بود. اخبار دریافتی از داخل کشور و سراسر جهان پس از ترجمه، تنظیم و بازبینی برای کاربران داخل و خارج ارسال می شد. خبرگزاری رادیو و تلویزیون ملی ایران بعدها به واحد مرکزی خبر تغییر نام داد. هزینه های این خبرگزاری را دولت تهیه می کرد.